سلام، به ویدیو جدیدمون خیلی خوش اومدین. من بهنازم، اینجا کانال بهوارته. اگه به آموزش‌های سرامیک و سفالگری علاقه دارین میتونین کانال منو سابسکرایب کنین و ویدیوهای آموزشی منو از 0 تا 100 ببینین و تجربه سفالگری توی خونه داشته باشین. امروز تصمیم گرفتم شما رو همراه خودم بکنم برای یه هدیه‌ای که برای یه عزیزی میخوام بسازم. یکی از دوستام داره تازگی مهاجرت میکنه به فرانسه و برای اینکه میخوام هدیه خدافظی رو بهش بدم تصمیم گرفتم که مگنت براش طراحی و تصویرسازی کنم. هم متناسب با المان‌های فرانسه باشه، هم با کاراکتر خودش در واقع یه جور باشه. از اونجایی که مگنت‌ها کارهای کوچیکی هستن که حجم کمی دارن و سبکن و راحت میتونه به خودش ببره، بهترین گزینه است برای اینکه بتونم بهش هدیه بدم و راحت حمل و نقلش کنه، خیلی در معرض شکستن قرار نمیگیره و بهتر از هر چیز دیگه ایه. اول از همه میخوام طراحیش بکنم، تصویرسازیشو، و بعد بریم اجرا کنیم با خمیر مجسمه هوا خشک. شما هم اگه دوست داشتین میتونین وسایلتون رو بیارین و همراه با من تصویرسازی کنین. بریم شروع کنیم. همیشه اگه موضوع خاصی مد نظرتون هست که میخواین تصویرسازی کنین، پیشنهاد میکنم توی پینترست به انگلیسی اول سرچ کنین. من الان میخوام موضوعات متناسب با پاریس رو سرچ کنم و به انگلیسی این عبارتی که میبینین رو روی صفحه تایپ میکنم و بعد تصویرسازی ها و المانایی که مرتبط با پاریس هست رو برای من میاره و از بین اونا چند تا المان رو میخوام انتخاب کنم. اتودش رو اول میزنم و بعد قراره که اون اتود رو انتقال بدیم روی خمیر. از اونجا که دوستم موهای کوتاه چتری داره و لباسای قرمز اینجوری معمولا میپوشه که یقه‌های این شکلی داره، یه کاراکتر از دختری رو هم تصویرسازی کردم که پشتش به ماست و یه همچین تصویری رو داره. تصمیم گرفتم که 5 تا بسازم، یه دونه ماکارونم بعداً بهش قرار اضافه کنم و الان دورگیری میکنیم و این کارا رو برش میدیم که بعد قرار روی خمیر منتقلشون کنیم. برای ساختن این مگنت من از خمیر مجسمه جویی میخوام استفاده کنم. این خمیر رو توی ویدیوهای قبلی هم بهتون معرفی کردم. از فروشگاه رها میتونین تهیه کنین که لینک در واقع پیجشون رو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم. این خمیر بافت خیلی خوب و متراکم و نرمی داره، ترک زیادی نمیخوره، برای این کار خیلی مناسبه. اول از همه باید ورز بدین تا بافتش یک دست بشه و بعد با وردن پهن کنین و بعد از اون طرحتون رو انتقال بدین روی خمیری که پهن کردین و دور تا دورش رو برش بدین و تمیزکاریش انجام بدین که بستر آماده بشه برای نقاشی کردن. بعد از برش دادن لبه‌های کارتون در واقع تمیز نیست. برای اینکه تمیز بشه باید با استفاده از آب و ناخن و انگشتتون تمیزش بکنین، گرد کنین و اون بافتای زبری که وجود داره رو برطرف کنین تا کارتون آماده بشه برای خشک شدن. این کار رو الان باید بذارین 1 روز خشک بشه و بعد برگردین برای نقاشی.
الان باید اجازه بدین بدنه کاری که ساختین خشک بشه. بسته به خمیری که استفاده میکنین تایم زمانبندی خشک شدن خمیر بسته به برندی که استفاده میکنین متفاوته. بعضی از برندها هست که یک روزه خشک میشه، بعضی از برندها هست که مثلا 2 روز زمان باید بهش بدین. حواستون باشه دیگه هر موقعی که مثلا بلندش میکنین نباید نرم داشته باشه، باید کاملا سفید شده باشه و خشک شده باشه. زمانی که این اتفاق براش افتاد میتونیم با اکریلیک نقاشیش کنیم. من بعد از 1 روز برمیگردم و با اکریلیک میخوایم نقاشیش کنیم. زیرسازی نقاشیتون اول باید سنباده بخوره و بعد با اسفنج و آب تمیزکاری نهاییشو انجام بدین و سطحش صاف بشه و آماده بشه برای نقاشی کردن. شما توی این مرحله یه لایه میتونین چسب چوب رقیق شده هم بزنین برای اینکه رنگ راحت‌تر رو کارتون بخوابه و بعداً از روی کارتون کنده نشه. ولی خب اوکیه و میتونین همینطوری هم مستقیم روش رنگ اکریلیک هم بذارین. ولی اگر رنگتون کنده میشه بهتره که روش چسب چوب بذارین. برای رنگ پوست میتونین از سفید، زرد کادمیوم و قرمز کادمیوم استفاده کنین. درصد سفید طبیعتاً باید بیشتر باشه و درصد زرد و قرمز به یک اندازه تقریبا نیم واحد باید باشه از هر کدوم. برای رنگ لباسش هم از قرمز کادمیوم من استفاده میکنم. رنگ بقیه کارها هم برای کروسان از رنگ قهوه‌ای استفاده میکنم که با زرد و قرمز و سبز شماره 37 میسازمش و برای رنگ ماکارون از بنفش فلورسنت استفاده میکنم. اگه دوست دارین مدل‌های دیگه‌ای از این مگنت‌ها رو هم یاد بگیرین، 2 تا جلسات قبلیمون هم هست که مگنت‌های متنوع‌تری بهتون یاد دادم. یکیش مگنت‌های گلخونه‌ای بود که گلدون‌های مختلف رو با هم کار کردیم. لینک ویدیوشو بالا براتون میذارم. و یکی دیگه‌ش هم مگنت‌های جلسه اول بود که بهتون معرفی کردم که توی اون جلسه کاملا راجع به مگنت‌ها بهتون توضیح دادم. لینک اون رو هم بالا براتون میذارم. احیانا اگر که توی نقاشی روی کارهای خمیریتون مشکل دارین و میخواین تخصصی تر نقاشی رو یاد بگیرین، میتونین تو دوره‌های نقاشی من که دوره نقاشی روی سفال هست شرکت کنین. یه مینی دوره مناسب مبتدی‌ها هست که از پیجم میتونین در واقع هایلایتش رو مطالعه کنین و اگه دوست داشتین ثبت نام کنین.
شد نتیجه کارهای قشنگی که با موضوع پاریس و مهاجرت به پاریس کار کردیم. الان باید برن وارنیش بخورن. میتونین اسپری کیلر بزنین و بعد هم مگنتشون رو بهشون وصل میکنین و آماده میشن برای اینکه برن پیش صاحبشون. بعد از وارنیش کار شما ضد آب میشه، براق میشه و محافظت میشه از نقاشیش در مقابل رطوبت و به مرور زمان ازش محافظت میکنه. اگه دوست دارین بدونین که از چه وارنیش باید استفاده کنین، لینک ویدیوی قبلی که توضیح بهتون دادم رو بالا براتون میذارم. تو اون ویدیو بهتون توضیح دادم از چه وارنیشی باید استفاده بکنین. و همینطور اگر دوست دارین بدونین که چجوری آهنربا میتونین نصب کنین و چه آهنربایی اصلا بهش وصل کنین، تو ویدیوهای قبلی که مگنت ساختم حتما میتونین اون رو هم چک کنین. اینم از نتیجه کار. خیلی به نظرم جذاب و منحصر به فرد و خاص شده. میتونین برای هر کدوم از دوستاتون که مهاجرت اینم از میکنن نتیجه کار بسازین و امروز. بهشون از اینکه هدیه تا بدین. اینجا همراه هم بودین خیلی ازتون ممنونم. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشین و بتونه یه جرقه کوچیک براتون ایجاد کنه که شما هم بتونین برای دوستاتون از این مگنت‌ها بسازین. یه هدیه خیلی ارزشمندیه که با خودشون میتونن ببرن. اگه دوستی دارین که مهاجرت داره میکنه، به نظر من پیشنهاد خیلی جذاب میتونه باشه. میتونین براشون بسازین دقیقاً مثل همه مراحلی که امروز پیش رفتیم. امیدوارم براتون مفید باشه ویدیو. مرسی که تا اینجا تماشا کردین. اگه میبینین که این ویدیو براتون مفید بوده، خوشحال میشم که کامنت بذارین، لایک کنین و ویدیو برای دوستاتون بفرستین، کانال رو سابسکرایب کنین تا منم انگیزه بگیرم برای آموزش‌های بعدی. تا ویدیو بعدی، خدافظ.